میدانید که هم در مورد انتقال مجاهدان اشرف به خارج از عراق و هم در رابطه با حل مسئله اموال طرح‌های متعددی از طرف ما ارائه شده، ولی نه دولت عراق و نه طرف‌های بین المللی پاسخ مثبتی به هیچ کدوم از این طرح‌ها ندادند. رژیم آخوندها و دولت مالکی که در پی انهدام مقاومتند، از یک طرف از همراهی ملل متحد و از طرف دیگه از سکوت و بیعملی آمریکا و اروپا به اندازه کافی سود بردند. 52 نفری که صبح روز 10 شهریور در اشرف هدف این کشتار قرار گرفتند، بخشی از 100 نفری هستند که بر طبق یک توافق 4 جانبه بین ساکنان اشرف، دولت آمریکا، سازمان ملل متحد و دولت عراق، با توافق 4 جانبه این 4 طرف، این افراد در اشرف باقی موندند که تا هنگام فروش و انتقال اموال و دارایی‌های اشرفی‌ها نگاهبان اون باشند. این توافق در 17 اوت سال گذشته یعنی 2012 به عمل اومد و در 3 اکتبر همون سال مشاور ویژه وزیر خارجه آمریکا در امور اشرف تصریح کرد که ماندن این 100 نفر در اشرف هیچ محدودیت زمانی ندارد. بنابراین تمام طرف‌های بین المللی زیربط حضور این گروه 100 نفره در اشرف را تایید کردند و مجاز و مشروع دانستند. حمله به اونها از طرف قوای دولتی نه بر طبق قوانین بین المللی و نه حتی بر اساس قوانین خود عراق هیچ توجیهی ندارد. در یک کلام، آنچه واقع شده به معنای دقیق کلمه یک جنایت علیه بشریت و یک جنایت جنگی است. به همین دلیل جامعه جهانی و مشخصاً دولت آمریکا، اتحادیه اروپا و ملل متحد را فرا می‌خوانیم که بر این روی کرده غیر مسئولانه نقطه پایان بگذارند و برای جلوگیری از کشتار مجدد مجاهدان اقدام کنند. هدف مشترک رژیم ولایت فقیه و دولت دستشان دشت در عراق از قتل عام اشرف این است که راه حل تأمین امنیت برای مجاهدان آزادی در لیبرتی را بسوزانند و راه حملات و قتل عام‌های بیشتر در لیبرتی را هموار کنند. آنها می‌خواهند مسئله امنیت لیبرتی را به بن‌بست بکشانند. طرح رژیم و دولت دستشان دشت در عراق برای انفجار و انهدام گسترده اموال و خودروها در قسمت‌های مختلف اشرف در جریان همین حمله 10 شهریور دقیقاً در همین راستا و برای این هدف بوده. برای اطلاع همه هموطنان و جهانیان باید بگویم که ضروری است که هرچه سریع‌تر گزارشی از مشاهدات شاهدان صحنه منتشر بشه. این گزارش منتشر خواهد شد و من فکر می‌کنم این گزارشی است که گوشه‌ای از واقعیت‌های فاجعه‌باری رو که واقع شده و هنوز جهان از آن خبر ندارد به گوش جهانیان خواهد رساند. یک بار دیگه میخوام اینجا برای جلوگیری از تکرار این جنایت ها تأکید کنم که اول، 7 گروگان اشرفی میبایست هرچه سریعتر آزاد شده و به اشرف یا لیبرتی بازگردند. دوم، تا زمان انتقال کلیه مجاهدان اشرف و لیبرتی به اروپا یا آمریکا لازم است که نیروهای کلاهابی ملل متحد در اشرف و لیبرتی مستقر شوند تا حداقل تضمین لازم برای حفاظت آنها را فراهم سازند. سوم، 3 حمله موشکی به لیبرتی در 7 ماه اخیر در ناامنی آن تردیدی باقی نگذاشته است. لیبرتی هر لحظه در معرض موشک باران بعدی است و اقدام‌های ضروری برای تأمین امنیت آن نظیر برگرداندن تیوال‌ها، یعنی 17500 تیوالی که اونجا بوده و برده اند، انتقال کلاه خودها و جلیقه‌های حفاظتی و همچنین
تجهیزات پزشکی مجاهدان که در اشرف الان موجود است، اونها رو باید هرچه سریعتر به لیبرتی بازگردانند و همچنین گسترش مساحت این کمپ از اولویت هاست و فوریت دارد. و چهارم، ضروری است که یک کمیته حقیقتیاب، یک کمیته حقیقتیاب بین المللی تشکیل شود و درباره قتل عام روز 10 شهریور سال 1392 یک تحقیقات بیطرف و همه جانبه ای به عمل آورد. چنین تحقیقی اولین قدم برای جلوگیری از تکرار جنایت علیه بشریت است. تأکید میکنم که دست روی دست گذاشتن در قبال قتل عام هایی که پی در پی تکرار میشود از نظر ما همدستی در جنایت است و نباید ادامه پیدا کند. و در این رابطه آمریکا مسئولیت مشخص دارد و باید پاسخگو باشد. و حالا برانگیختگی و خشم اشرف نشان‌ها و ایرانیان آزاده طوفان بزرگی در سراسر جهان به پا کرده است. آنها همه جا را از فریاد اعتراض خود پر کردند و در برخی کشورها همراه با مجاهدان لیبرتی دست به اعتصاب قضا زدند. به این فریادها گوش کنید، به این دادخواهی ها گوش کنید، به این هشدارها گوش کنید. این فریاد 52 قهرمان اشرفی است. با فریاد آنها هم صدا شوید. این صدای وجدان جهان است که میگوید در برابر قتل عام و نسل کشی به پا خیزید. دوستان عزیز، امروز 15 شهریور آغاز 49 سال حیات سازمان مجاهدین خلق ایران است. به این مناسبت به روح پرفتوح بنیانگذاران مجاهدین محمد حنیف نژاد، سعید محسن و اصغر بدیزادگان درود می‌فرستیم. همچنین درود می‌فرستیم به مسعود که راه آن بنیانگذاران را به نقطه اوج و تکامل خود رساند و نسلی تربیت کرد که نزدیک به نیم قرن با 2 دیکتاتوری بی‌محابا در حال نبردند. نسلی با ارمغان‌های زی قیمت و پربار برای جامعه و تاریخ ایران و با بنیانگذاری ارزش‌های درخشانی همچون فدا و صداقت و وفای به عهد و سوگند. مجاهدین در این سفر پرشکوه خود به سوی آزادی با پایبندی به همین ارزش ها پیشروی و ماندگاری خود را تضمین کردند. مرزبندی های قاطع و عبورناپذیر با جلادان و دیکتاتوری ها رمز بقای آنها در کوران بزرگترین تلاطم ها و طوفان های تاریخ نیم قرن گذشته است. حالا مجاهدین در آستانه 49 سال حیات خود، 52 گل سرخ و بهتر است بگویم گلزاری سرخ فام نثارمون که با آزادی کردند. بله، کهکشانی از شهیدان که هر یک در عالم انسانی راستی که گوهر و جواهری بودند که در یک مبارزه بقرنج و طولانی از فدا و صداقت تلألو یافته و می درخشند. حالا خون آنها بر زمین ریخته است، اما روح بزرگ آنها، عشق پرشور و جانهای ناآرام آنها در قلب و جان یارانشان پابرجاست
و در نسل صد هزاران و بیشمارانی که در پی آنها روان است تکثیر خواهد شد. سلام بر شهیدان قتل عام اشرف و حماسه و رزم جانفشانیشان و سلام بر آزادی، سلام بر مردم ایران. درود بر همه شما.